سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و سلامت باشین. امروز بافت این موتیف قشنگ رو با هم داریم که ببینین چقدر قشنگ هستش. شما میتونین با نخهای مکرمه یا کتان و یا همین نخ کانوا ببافین و به عنوان رومیزی و یا به عنوان بولیز از این پترن استفاده کنین و چند تا ببافین و از این قسمت به همدیگه وصل کنین و با توجه به الگوها و نقشه‌هایی که وجود داره ازش یه بولیز قشنگ در بیارین یا اینکه یه رومیزی خوشگل ازش در بیارین. و ممنونم از اینکه ویدیو رو تماشا میکنین و برای حمایت از کانال و آموزش‌های بیشتر حتما ویدیو رو لایک بفرمایین و دکمه سابسکرایب رو بزنین و مشترک شین به کانال کراچت بای فهیمه. حالا بریم برای شروع آموزش این موتیف قشنگ. برای بافتش من از قلاب استیل تولیپ سایز 0 استفاده می کنم و شما بسته به اون ضخامت و ظرافت نختون از هر قلابی که خواستین استفاده کنین دقت کنین که روی برچسب اون نختون سایز قلاب نوشته و حتما همون رو تهیه کنین و شروع به بافت کنین. برای شروع اول یه حلقه درست میکنیم و بعد 6 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 و اولو به آخر با پای وصل اتصال میدیم و وصل میکنیم و اینجا برای ما یه حلقه درست میشه و بعد 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و 5 و داخل این حلقه میایم یه پای بلند میزنیم و بعد 2 تا زنجیره، دوباره یه پایه بلند، مجددا 2 تا زنجیره، یه پایه بلند. و این کار رو ببینین 1 2 3 باید ما 8 تا پایه بلند داشته باشیم. الان 1 و 2 و 3 تاشو بافتیم، 5 تا دیگه هم میبافیم، یعنی دوباره 2 تا زنجیره، یک پایه بلند و به همین صورت دیگه میبافیم تا انتهای رج. به انتهای رج که رسیدیم ببینین هشتمی رو من هشتمی پایه بلند رو بافتم و 2 تا زنجیره زدم و حالا به بالای این سومی میام و زنجیره که اول رج زده بودیم به بالای زنجیره سوم یه دونه پایه وصل میزنیم و این رج اول برای ما تموم میشه. حالا بافت رو با پایه وصل انتقال میدیم داخل این حلقه جلویی و بعد 2 تا زنجیره میزنیم و بعد در کنارش داخل همین حلقه میایم و 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 تا 3 تا و بعد یه دونه پایه متوسط میبافیم. حالا بدون اینکه هیچ زنجیره چیزی بزنیم میریم داخل حلقه بعدی. دوباره اولی رو میایم یه پایه متوسط میبافیم و 3 تای بعدی رو 3 تا پایه بلند میبافیم. چهارمی رو یه پایه متوسط. دوباره داخل حلقه بعدی اولی یه پایه متوسط، 3 تای بعدی 3 تا پایه بلند، پایه آخرم یه پایه متوسط. یعنی داخل هر کدوم این حلقه ها ما باید 5 تا پایه داشته باشیم که اولی و آخریش پایه متوسطه، 3 تای وسطش پایه بلنده و به همین صورت دیگه تا انتهای رج رو میبافیم. حالا برای شروع رج سوم وقتی که دیگه اتصالمون رو انجام دادیم 6 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 و 6 تا و ببینین این خونه رو جا میذاریم، این دومی هم جا میذاریم و
اینجا بالای سومی که میشه وسطی. الان ما داخل اینا 5 تا پایه داریم دیگه، اولی نه، دومی نه، سومی. میایم و یه پایه کوتاه میبافیم و بعد 3 تا زنجیره و بین این 2 تا گلبرگا این وسط یه پایه بلند میزنیم و مجددا 3 تا زنجیره و باز ببینید 1 2 3 بالای سر سومی پایه کوتاه و باز 1 2 3 بین این دوتا یه پایه بلند و باز 1 2 3 بالای سر سومی 1 2 و سومی یه پایه کوتاه و به همین صورت دیگه دور تا دور رج رو میبافیم. خب من رسیدم به انتهای رج، 3 تا زنجیره رو میزنم و به بالای، ببینید اینو 6 تا اول رج ما زنجیره زده بودیم، به داخل زنجیره سومی میایم و یه پایه وصل میزنیم و رج سوم برای ما دیگه تموم میشه. خب دوستان دیگه وقتی که رج 3 رو اومدیم اتصالمون رو انجام دادیم، با پایه وصل 2 تا خونه میریم جلو. ببینید یه دونه و اینم 2 تا و بعد 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 و 5 و وسط این 3 تا پایه ها که زدیم به خونه وسطیش میایم و یه پایه کوتاه میزنیم. این رج همه 5 زنجیره هست و یه پایه کوتاه بالای سر هر کدوم از اینا. 1 2 3 4 و 5 و یه پایه کوتاه این وسط و دوباره 1 2 3 4 5 و یه پایه کوتاه به بالای زنجیره دومی و به همین صورت دیگه دور تا دور رج رو میبافیم. بله دوستان من تا انتهای رج رو بافتم و ببینین میام و به این پایین رج قلابو میبرم و به این صورت اتصالم رو دیگه انجام میدم و این رج دیگه برای ما به اتمام میرسه. حالا بریم برای شروع رج آخر. برای شروع رج آخر میایم و بافت و انتقال میدیم داخل این خونه جلویی به این صورت و بعد 3 تا زنجیره میزنیم و حالا بالای این 3 تا زنجیره مجددا یه پایه پیکوت میبافیم، یعنی 3 تا زنجیره مجددا میزنیم، 1 2 تا و 3 تا و به خونه زنجیره سومی میایم و قلابو میبریم و یه پایه وصل میزنیم و بعد خونه بعدی رو یه پایه بلند میبافیم و باز بالای سر این پایه بلندم 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3 و قلابو به خونه اول به زنجیره اول میبریم، نخ میگیریم و یه پایه وصل میزنیم. ببینید پایه پیکوت اینجا برای ما 2 تا درست شده و دوباره در کنار این پایه بلنده که الان بافتیم یه پایه بلند دیگه میبافیم. این صورت و حالا 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 و 5. حالا این 5 تا زنجیره که زدیم سمت چپش دوباره همین مثل همین بافت و اینجا این سمت مخالفش پیاده میکنیم، یعنی یه دونه پایه بلند میبافیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 و یه پیکوت میزنیم و مجددا یه پایه بلند، 3 تا زنجیره و به خونه اولی قلابو میبریم و یه پایه پیکوت میزنیم و در نهایت یه پایه بلند باز اینجا اضافه میکنیم و دیگه ببینین
بافت گوشه باید به این شکل برای شما هم در بیاد. نکنین به چه صورته؟ به این شکل. حالا میایم ببینیم دیگه زنجیره نمیزنیم. وسط این زنجیره ها 5 تا زنجیره ها وسطش میایم و یه پای کوتاه میزنیم و بعد 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7 و یه پای کوتاه بالای زنجیره های بعدی میزنیم و باز بدون اینکه هیچ زنجیره بزنیم میایم و داخل این خونه یه پایه بلند میبافیم و بعد 3 تا زنجیره یه پیکوت پیاده میکنیم که پیکوت رو معمولا با 3 تا زنجیره میزنیم دیگه به این صورت و دوباره در کنارش یک پایه بلند و بالای سرش یه پیکوت و مجددا یک پایه بلند و حالا 5 تا زنجیره 1 2 3 4 و 5 دقیقا ببینیم مثل اینجا که اومدیم 5 تا زنجیره زدیم الان اینجا 5 تا زنجیره میزنیم و در کنار این 5 تا زنجیره همینجا سمت چپ این پیکوتا که بافتیم باز یه پایه بلند میزنیم و بعد 3 تا زنجیره که میخوایم پیکوتمون رو ببافیم و دوباره در کنارش یک پایه بلند و 3 تا زنجیره یک پیکوت سه تا زنجیره و یک پیکوت رو پیاده میکنیم و در نهایت یه پای بلند دیگه میبافیم. یعنی باید 2 تا پیکوت سمت راست داشته باشیم 2 تا هم سمت چپ وسطش هم 5 تا زنجیره و پایه هایی که سمت راست و چپ داریم 3 تا هستن اینم دقت کنین دیگه. حالا بدونید که زنجیره بزنیم بالای این وسطی یه پایه کوتاه بعد 7 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 و 7 و یه پای کوتاه بالای زنجیره های بعدی یعنی وسطشون که میشه زنجیره سومی. ببینید دقیقا مثل اینجا که 7 تا زنجیره زدیم اینجا هم 7 تا زنجیره زدیم و بدون هیچ زنجیره میایم که دوباره همین بافت رو اینجا الان پیاده کنیم. یک پایه بلند میبافیم یه پیکوت دوباره یه پایه بلند یه پیکوت دوباره یه پایه بلند دیگه و بعد 5 تا زنجیره. حالا رسیدیم این قسمت که سمت چپ این گل ما هست این پیکوت هایی که بافتیم سمت چپش اول یه پایه بلند بعد 5 تا زنجیره ها یه پیکوت دوباره یه پایه بلند یک پیکوت و مجددا یک پایه بلند. ببینید به این شکل مثل اینجا و حالا ببینید اینجا بدون زنجیره اومدیم یه پای کوتاه زدیم الان هم بدون هیچ زنجیره چیزی دیگه نمیزنیم و اینجا یه پایه کوتاه میبافیم و بعد 7 تا زنجیره و یه پای کوتاه بالای زنجیره های بعدی و مجددا بدون اینکه هیچ بافتی انجام بدیم همین گل و همین بافتای پیکوت و این 5 تا زنجیره رو حالا اینجا پیاده میکنیم و دیگه به همین صورت تا دور رج رو میبافیم
دوستان وقتی که دیگه رسیدیم به انتهای رسم میخواستم نشونتون بدم که ببینین وقتی که 7 تا زنجیره رو زدین، این وسط هم پای کوتاه رو زدین، بدون این دیگه هیچ زنجیره چیزی بزنین، این پایین که بافتمون رو انتقال داده بودیم جلوتر، همین پایین میایم و یه پایه وصل میزنیم. دوستان این آموزش هم اینجا به اتمام میرسه. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردین و ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنین و دکمه سابسکرایب رو بزنین و مشترک شین به کانال کراچت بای فهیمه. تا آموزش بعدی، خدا یار و نگهدار شما باشه.